سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگه شما دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم سراغ اپیزود 5 از دفتر اول مثنوی معنوی. خب همونطور که عرض کردم خدمتتون رسیدیم به قسمت 5 از دفتر اول مثنوی معنوی. 4 قسمت قبلی رو تفسیر کردم، لینکش رو این بالا گذاشتم. اگر ندیدید حتما مراجعه بکنید و ببینید، به خاطر اینکه یک داستان ممکنه یه الان از وسطش در بیاد متوجه نشید که چی گذشته. یه گزیده کوتاهی هم خدمتتون دست از عزیزانی که دیدن عرض بکنم که ابتدا از نینامه شروع کرد، راجع به مثنوی صحبت کرد و اینکه چرا شروع به سرایشش کرده و این دشواری‌های رسیدن به خداوند رو میخواد براتون تفسیر بکنه و پند و اندرز هم بهتون فیماوینش بده. بعد شروع کرد به داستان یک کنیزک رنجور بیمار و یک پادشاهی که داشت میرفت بره به سمت شکار. این کنیزک رو میبینه، عاشق اون میشه، پول میده او رو میخره برای خودش که برخوردار بشه ازش و بلافاصله پس از اینکه میخردش کنیزک بیمار میشه و رنجور میشه و شروع میکنه طبیبان رو صدا زدن که بیاید این رو درمانش کنین. طبیبان میان، هر کاری که میکنن برعکس میشه، هر دارویی که به او میدن و هر علمی رو که بلدن به کار میبندن برعکس میشه، به خاطر اینکه معتقد بودن فقط خودشونن که میتونن این بیمار رو خوب بکنن و بیمار حالش بدتر میشه و دیگه پادشاه میریزه به هم، دوان پا برهنه میره به سمت مسجد، میره وای میسه توی محراب، رو میکنه به خدا اشک ریزان و از او درخواست کمک میکنه. خواب میبینه که خداوند یک طبیب حاذقی رو میخواد براش، یک پیری رو توی خواب میبینه که به او وعده این رو میده که فردا که بیدار بشی یک طبیبی میاد به سمت که از سمت ماست، بهش اعتماد بکن. و این اتفاق میفته براش. فردا توی قصر منتظر بوده که این طبیب الهی و سر کلش پیدا میشه و اون میره به پیشوازش و اینجا داستان منقطع میشه. میرسیم به قسمت قبلی که عرض کردم یهو شروع میکنه در رابطه با ادب صحبت میکنه و از خداوند میخواد که به او توفیق ادب رو برسونه، توفیق بده بهش که ادب رو رعایت بکنه و عملا انسان با ادبی باشه و توضیح میده راجع به ادب که اصلا چی هست. اینکه صرفا ادب نه در کلام ادبی که او توضیح میداد در رابطه با زیاده خواهی بود و گستاخی و داشت میگفت از خدا میخواست که اینها رو از ما دور بکن، زیاده خواه نباشیم، گستاخ نباشیم و به حق خودمون از زندگی قانع باشیم و ادب رو رعایت بکنیم. چرا؟ چون حالا میخواد به واسطه همون ادب بره به پیشواز همون طبیبی که اومده بود در به منزلش و امروز میخواد این قصه رو باز بکنه که این طبیب میاد در به منزلش که اگر خاطرتون باشه در دو قسمت قبل زودتر از نگهبانان قصرش میره به سمت این طبیب و میره به پیشوازش. حالا میرسیم به این که این طبیب رو میبینه و میخواد دیگه باهاش صحبت بکنه. میگه دست بگشاد و کنارانش گرفت، همچو عشق اندر دل و جانش گرفت. دست و پیشانیش بوسیدن گرفت و از مقام و راه پرسیدن گرفت. پرسان میکشیدش تا به صدر، گفت گنجی یافتم آخر به صبر. گفت ای نور حق و دفع حرج، معنی الصبر مفتاح الفرج. ای لقای تو جواب هر سؤال، مشکل از تو حل شود بی قیل و قال. ترجمانی هرچه ما را در دل است، دستگیری هر که پایش در گل است. مرحبا یا مجتبی یا مرتضی، انتقب جاء القضا ضاق الفضا. انت مول القوم من لا یشتهی، قد ردا کلا لئن لم ینتهی. بریم برگردیم عرض میکنم خدمت. خب بریم سراغ تفسیر این ابیات. من در اواسطش هم یک سری نکات مهم رو عرض میکنم خدمتتون. در بیت 93 هستیم، خاطرتون باشه عرض کردم ابیات مثنوی رو دقیقاً طبق شماره بیتش داخل مثنوی میگم که اگه یه وسط داستان ثبت شدید بدونید کجاش هست. این بیت 93 هست. میگه دست بگشاد و کنارانش گرفت، همچو عشق اندر دل و جانش گرفت. خاطرتون باشه اون طبیب الهی اومده بود سمتش، خداوند بهش وعده داده بود، اینم توی کاخ نشسته بود منتظر تا اون بیاد و از دور که دید داره میاد بدو رفت دم در قبل از نگهبانانش به پیشواز همین طبیب و ولی خداوند. داره میگه وقتی که رسید شاه که او رو دید دست بگشاد و کنارانش گرفت. این دست بگشاد یعنی دستاشو باز کرد، دستهای خودش رو گشود و کنارانش گرفت، در آغوش گرفت.
و در مصرع دوم میگه همچو عشق در دل و جانش گرفت. این مصرع دوم میخواد بهتون بگه که این در آغوش کشیدن اون طبیب الهی، اون کسی که از سمت خداوند بهش وعده داده شده بود و اومد به سمتش، طبق یک سنت و یک امر ظاهری نبود. چون دیدید ما بین ما مرسوم هست، بین ما ایرانی‌ها، که وقتی هم می‌بینیم در آغوش می‌کشیم میگه این نه فقط بر اساس یک امر، یک سنت نبوده که این کار رو میکنه و او رو همچو عشق در دل و جانش گرفت. یعنی از جان و دل او رو پذیرفته بود و عاشق او شده بود و او رو پذیرفته بود. این در بغل گرفتن یک نمود ظاهری و جسمانی اون عشق بود، در صورتی که یعنی داشت میگفت که این طبیب الهی رو کاملا مثل عشق در دل و جانش پذیرفته و پذیرفته که این از سمت خداوند به سمتش اومده. در بیت 94 میگه دست و پیشانیش بوسیدن گرفت و از مقام و راه پرسیدن گرفت. میگه این دست و پیشانیش رو که میبوسید، همینطور که میبوسید، این پیشانی بوسیدن هم توش حرف هست، به خاطر اینکه وقتی شما پیشانی یک نفر رو میبوسید او باید خیلی مقام بالایی برای شما داشته باشه. مقام منظورم اینه که خیلی باید براتون عزیز باشه که شما پیشانیش رو ببوسید. در میگه همینطور که دست و پیشانیش رو میبوسید از مقام و راه پرسیدن گرفت، از جایگاه او و از مقام او و از این مسیری که طی کرده تا برای طبابت به پادشاه برسه پرسجو کرد. اولا که این یک محاوره معمول هست بین ما هنوز هم که هنوزه وقتی یکی از سفر میاد به سمت ما، مثلا از راه دوری به سمت ما میاد، همیشه ازش میپرسیم خب اومدی، چطوری، خوبی، خوب نیستی، راه چطور بود، راه هموار بود، راحت اومدی، ترافیک نبود و همینجور مسائل. اینجا وقتی که داره این رو از در حقیقت این طبیب الهی میپرسه، حرف پشت سرش هست، به خاطر اینکه قطعاً اون از مسیر صعب العبور و دوری اومده. چرا صعب العبور؟ اگر خاطرتون باشه این پادشاه از منیت فاصله گرفته بود. من یک گزیده اگه بهتون بگم، این داستان این بود که پادشاه صبح بلند شده بود میخواست با خدم و حشمش بره شکار و این در مسیر شکار به اون کنیزک برخورد کرد که من قبلا مفصل راجع به این صحبت کردم. این مسیر شکار مسیر سیر و سلوک بود، اون شکار خودش معرفت بود که میخواست بره و بهش برسه، که وسطش کنیزک رو میبینه و پول میده و او رو میخره، که اون نماد مادیات و عملا امیال نفس انسان بود، آرزوهای نفسانی انسان بود و این مریض میشه و میره سراغ طبیب و این طبیبانی بودن که فقط به عقل خودشون قائل بودن و یادشون رفت بگن که ما انشالله این رو خوب میکنیم. به خدا متوسل نشدن، به علم خودشون متوسل شدن و هر چی که میکردن خداوند یه کاری کرده بود که اینا هر درمانی رو که به خرج میدادن در عکس عمل میکرد. دارو به بیمار میدادن بدتر میشد به اون کنیزک. بنابراین پادشاه دیگه از خود بی خود میشه، صبرش سر میاد و دوان میره سمت مسجد و رو به خود خدا میکنه، با عجز و لابه و تمنا به او دعا میکنه و بعد خداوند در خواب بهش این خبر رو میده که یک طبیبی از سمت ما میاد به سمتت. پس این مسیر طولانی و دشواری بوده و هر کسی هم بهش نمیرسه، چون بسیار مسیر صعب العبوریه. این که آدم از نفسش بگذره، از خواسته های مادیش بگذره، از مادیات بگذره، نفسانیت رو یه گوشه زندانی بکنه و وصل بشه به پروردگار. بنابراین این مسیر سخت است و قطعا این طبیب از راه دوری اومده، برای همین هم از راه پرسیدن گرفت. در رابطه با مسیری که او پیموده و به این سمت اومده ازش پرسجو کرد. و در بیت 95 هم میگه پرسان میکشیدش تا به صدر، گفت گنجی یافتم آخر به صبر. پرسان که یعنی همینطوری که داشت از او پرسجو میکرد، سوال میکرد و باهاش صحبت میکرد، او رو به صدر مجلس برد. میکشیدش تا به صدر مجلس، جایگاهی که خود پادشاه میشست. گفت گنجی یافتم آخر به صبر، و گفت بر اثر این صبر و بردباری که داشتم و توکلی که به خدا داشتم و معتقد بودم که کلید حل این ماجرا و کلید حل تمام مشکلات من خداوند هست، بر اثر این صبر آخر سر به یک گنج دسترسی پیدا کردم که اون گنج تو هستی. این نشون دهنده مقام صبر هست که من قبلا هم راجع بهش صحبت کردم براتون. برای عرفا صبر مقام بسیار بالایی داره. در بیت 96 میگه گفت ای نور حق و دفع حرج، معنی از صبر مفتاح الفرج. نور حق که داره میگه، رو کرده به طبیب، داره میگه تو ای نور حق، ای کسی که تو نور و روشنایی و خلوص پروردگار رو برای من منعکس میکنی، چون من رفته بودم از او کمک خواستم و او تو رو برای من فرستاده، پس حتما از جانب اویی.
پس همینطور هم حتما نور او رو به من نمایش میدی ای نور حق و ای دفع کننده حرج. حرج معانی متفاوتی داره، معنای دلتنگی هست، به معنای گناه هست، اما معنای اصیلش که اینجا هم مد نظر هست مضیقه، ناتوانی و استیصال هست. داره میگه کسی که دفع حرج میکنی، ای کسی که نور خداوند رو به من نشون دادی و ای کسی که این مضیقه و ناتوانی من رو به واسطه این بیماری کنیزک از من میگیری و از من این ناتوانی و مضیقه و این فشار رو دور میکنی. معنی از صبر مفتاح الفرج. این از صبر مفتاح الفرج یک حدیث نبوی هست، خیلی هم معروف هست، به معنی صبر کلید گشایش است. از صبر مفتاح الفرج، مفتاح یعنی کلید، فرج هم که یعنی گشایش، که مقام صبر هم اشاره میکنه. در مذهب هم این مسئله هست، ولی خب برای عرفا هم جایگاه ویژه‌ای داره صبر و ما ضرب المثل هم داریم که اگر صبر کنی ز غوره حلوا سازی، یعنی صبر جایگاه خیلی مهمی داره. اینجا هم داره میگه ای کسی که معنی این جمله هستی برای من، تو این رو برای من معنی میکنی که صبر کلید گشایش هست، به خاطر اینکه من صبر کردم، رفتم از خداوند خواستم و او تو رو برای من فرستاد. و در بیت 97 میگه ای لقای تو جواب هر سوال، مشکل از تو حل شود بی قیل و قال. لقا به معنی ملاقات هست، میگه کسی که ملاقات و دیدار تو جواب هر سوال من هست. همیشه سالک به پیر همین شکلی نگاه میکنه دیگه، به مرشدش همین شکلی نگاه میکنه، میدونه که او تمام سوالهای سالک رو میدونه و سالک وقتی به مرشد خودش میرسه همه چیز رو میپذیره، چون میدونه که او دوای درد سالک هست. کسی که این مسیر رو میره وقتی به پیر میرسه سر مینهه به امر پیر. پیر هر آنچه که بگه او با جان و دل میپذیره، چون میدونه که مشکلات سالک رو میدونه، سالک نوپا رو. و میگه مشکل از تو حل شود بی قیل و قال. من از ابتدا هم اشتباه کردم رفته بودم سراغ اون دکتر. اگه خاطرتون باشه اون پزشکان که میرسیدن سر بالین کنیزک رو میکنن به پادشاه، میگن که هر یکی از ما مسیح عالمی است، هر علم رو در کف ما مرهمی است. ما خودمون هر کدوممون مرده زنده میکنیم، بابا هر بیماری باشه، هر مشکل داشته باشه ما رفع و رجوعش میکنیم، اگر خاطرتون باشه. بنابراین قیل و قالی رو انداخته بودن، از خودشون زیادی حرف میزدن. ما داریم این مسئله رو، میگیم وقتی تو یک مجلسی میشینی کسی خیلی صحبت میکنه این نشون میده که خالیه. وقتی کسی کم صحبت میکنه این نشون دهنده اینه که عموما اینجوریه، نشون دهنده اینه که ذهن پری داره، اول داره گوش میکنه و درست فکر میکنه که سر جاش صحبت بکنه. داریم ضرب المثل داریم بابت این، کم گوی و گزیده گوی چون در، تا زندک تو جهان شود پر. کم صحبت بکن، گزیده صحبت بکن، ولی مثل مروارید صحبت بکن، مروارید بریزه از دهنت، تا زندک تو جهان شود پر. تا از همین اندک کلامی که تو میون میاری کل جهان تسخیر بشه. نیازی نیست زیاد صحبت بکنی. اصل ماجرا اگه بگی کم هم اگر باشه، اگه پرمغز سخن بگی نیاز نیست زیاد سخن بگی. اینجا هم داره همین رو میگه مشکل از تو حل شود بی قیل و قال. قیل و قال نمیخواست. اون اتباع اگه کاری سرشون میشد کاری بکنن، نمیومدن مجیز من رو بگن نگران نباش هر چیش میشه ما برات رفعش میکنیم، هر یکی از ما مسیح عالمی است. خیلی به خودشون مغرور و غره باشن. ولی تو بدون قیل و قال اومدی، بی سر و صدا اومدی، بنابراین هر مشکلی که باشه تو برای من حلش خواهی کرد. در بیت 98 میگه ترجمانی هرچه ما را در دل است، دستگیری هر که پایش در گل است. ببینید وقتی سالک، کسی که سالک هست، تازه شروع کرده این مسیر رو، میرسه به پیر، میرسه به مرشد، میرسه به عارف کامل، اون پیر جواب تمام سوالات سالک رو میدونه. چرا؟ بخاطر اینکه اون مسیر رو پیموده و به انتها رسیده. دیگه علمش علم الهی است، وصل به یک اقیانوسی از علم که هیچ وقت تمام نمیشه. بنابراین تمام معضلات و مشکلات و سوالات سالک رو میدونه و جایی که سالک پاش تو گل گیر بکنه، این پا در گل ماندن کنایه از اسیر شدن و ناتوانیه، کنایه از استیصاله که من پام تو گل مونده نمیتونم دیگه تکون بخورم. داره میگه وقتی تو این شرایط هم گیر میکنید، هیچ وقت اگر اون پیر شما رو ببینه و به شما نگاه بکنه و شما رو راهنمایی بکنه نمیذاره پا در گل بمونید، دستتون رو میگیره، چون علم الهی داره. اینجا هم داره همین رو میگه ترجمانی هرچه ما رو در دل است. تا سمت خدا اومدی، من رفتم از خدا خواستم، تو رو به من وعده داده بود که تو رو بر من میفرسته که مشکل منو حل بکنی. بنابراین دیگه اصلا نیازی نیست من راجع به مشکلم با تو حرف بزنم. تو ترجمه ی هر آنچه هستی که در دل من میگذره، ترجمانی آنچه ما را در دل است.
نیازی نیست من صحبت کنم، بدون اینکه بگم تو میشنوی، بدون اینکه بهت نشون بدم تو میبینی. و دستگیری هر که پایش در گل است. نمیذاری من پا تو گل بمونم، نمیذاری به عنوان مثال در این داستان نمیذاری من اگر درگیر درمان این کنیزکم من پا در گل بمونم. البته اینجا کنیزک عرض کردم درخواست‌های مادی و نفسانی انسان هست. در انتها کامل بهش میپردازیم که اصلا هدف از گفتن این داستان چی بود. میگه تو دست منو میگیری، نمیذاری من پا تو گل بمونم. و این بین همه ما هست. اگه دقت بکنیم حتی اونایی که به خدا هم اعتقاد ندارن، ببین اعتقاد به خداوند اشکال مختلفی داره در همه ادیان. من عرض کردم برای عرفا بت پرستی هم معنی نمیده، چون مولانا بارها و بارها در دیوان شمس از صنم صحبت کرده، از بت صحبت کرده. منظورش این نیست که خود بت رو نمیگه، معتقده کسی که بت رو هم میپرسته اون رو هم به عنوان نمادی از خداوند داره میپرسته، چون فقط او شایسته پرستیده شدن هست. مقوله اینه که حتی اونایی که به خداوند اعتقاد ندارن وقتی به مو میرسه مشکلاتشون دیگه، یعنی وقتی همه راه رو امتحان میکنن دیگه به گیر و گور میرسن و دیگه عقلشون به جایی قد نمیده، نخوانم یعنی این نگاهی به بالا میندازن که خدای کاریش بکن، یه راه حلی جلو ما بذار، این مسئله رو یه جوری مرتفعش بکن. و اتفاقا اگر دقت کرده باشید تحقیقات انجام دادن، من تایید یا ردش نمی‌کنم، یعنی نه تاییدش میکنم نه ردش میکنم، ولی معتقدن کسانی که عمیقاً به خداوند اعتقاد دارن به اینکه یک نیروی اون بالا هست که حواسش به اینا هست و دستگیری میکنه وقتی پاشون در گله، در حقیقت امنیت روانی بیشتری دارن، آرامش بیشتری دارن، از تنش دورترن. معنی واضحی هم داره، به خاطر اینکه معتقدن خودشون تنها نیستن و قرار نیست با همه مشکلات خودشون مواجه بشن. بنابراین کسی که معتقد به این موضوع هست نمیذاره در انتها برسه به این که دیگه وقتی به ناتوانی رسید از خداوند کمک بخواد. از همون ابتدا خودش رو زیاد نگران نمیکنه، چون معتقده که کسی هست که دستش رو بگیره. ممکنه بذاره به مو برسه ولی نمیذاره پاره بشه. بنابراین معتقد هستن که کسانی که اعتقاد دارن به خداوند، به اینکه نیروی ما برای نیروی اونها موجود هست که به اونها میتونه کمک بکنه و در انتها هم کمک میکنه، امنیت روانی بیشتری دارن. البته این اعتقادی که عرض میکنم اعتقاد باطنی و اعتقاد عمیق هست، نه این اعتقاد ظاهری که امروز زیاد هم میبینیم، نه این زاهدانی رو که حافظ بسیار باشون مشکل داره و ریاکار میپنداره اونها رو که امروز زیاد در جامعه متاسفانه داریم میبینیم، راجع به اونها صحبت نمیکنم. و بیت 99 که من تفاسیری ازش خوندم که مایه تأسفه، عرض میکنم چرا. میگه مرحبا یا مجتبی یا مرتضا، انتقب جا الغذا زاغ الفضا. این مجتبی و مرتضا رو من به هر چیزی که شما بگید دیدم دوستان اشاره کردم بابتش، الا همون چیزی که واقعا هست. من بسیار دیدم دوستان در مثنوی معنوی و در دیوان شمس دنبال این میگردن که حتما مولانا داره به این اشاره میکنه، به اون شخص اشاره میکنه، اینجا منظورش اونه، اونجا منظورش اینه. نه اینطور نیست، چون میبینم نه اینجا داره با حضرت محمد صحبت میکنه، نه اونجا داره با حضرت علی صحبت میکنه، نه اینجا داره با شمس صحبت میکنه. مولانا که تعارف با من و شما نداره که بخواد راحت صحبت میکنه. جای دیگه برای اینکه مثال بزنه که من چقدر مثلا به این توی 2 پست قبل وقتی که این طبیب رو میبینه، وقتی میخواد بهش بگه که من چقدر برای تو ارزش قائلم، میگه ای مرا تو مصطفی من چون عمر. میگه من مثل خلیفه دوم مسلمی که خیلی به اسلام خدمت کرده و به خاطر پیوستن او به عنوان مثال اسلام ترویجش به سرعت بیشتری و قدرت بیشتری پیدا کرده، من برای تو برای من مثل محمد میمونی، من برای تو مثل عمر، یعنی من همین قسم از احترامو برای تو قائل هستم. بخواد راحت صحبت میکنه بابتش. بنابراین وقتی که شعر مولانا رو میخونید فقط خداوند رو باید در نظر داشته باشید، نباید هی ارتباطش بدید به این موضوع اون موضوع. جایی میگه در هوس خیال او همچو خیال گشتم و سر رشک نام او نام رخ قمر برم. میگه من چون نمیتونم او رو برای شما درست بیان کنم مجبورم مثال زمینی بیارم. مثلا اگه میخوام از زیبایی صحبت بکنم اسم ماه رو برای شما بیارم. اگر شما به وحدت وجود رسیده باشید مقام کلام مولانا رو اینقدر پایین نمیارید، چون میدونید هر آنچه در این جهان هست منبع و منشأش اوست، خداوند. بنابراین اگر او پیر رو میبینه، عارف کامل رو میبینه، مرشد خودش رو میبینه و این پیر راه طریقت رو میبینه، این پیر برای آینه خدانماست. مولانا در اون نگاه میکنه ولی خداوند رو داره میبینه.
دیگه نه هی این سوال براتون ایجاد نشه که نه مخاطب مولانا شمسه. بله مخاطب شمسه، داره برای شما از شمس صحبت میکنه، ولی او شمس رو که میبینه خدا رو در اون میبینه. مخاطب او خداوند هست. بنابراین اینقدر مقام کلام مولانا رو پایین نیارید لطفاً و به اشخاص مراجعه نکنید. شما که دارید میبینید من رو که قطعاً اهل معنی هستید، متوجه عرض من هستید. اون دسته از دوستانی که این مقدار بسته راجبش فکر میکنن، نه اینطور نیست. منبع همه چیز رو مولانا خداوند میبینه. اینجا هم داره همین رو میگه. این مجتبی و مرتضی هر کدوم معنی واضح خودشون رو دارن. داره میگه مجتبی به معنی برگزیده هست، مرتضی به معنی پسندیده. این مرحبا هم که میگه، این مرحبا یک رسمی هست بین در حقیقت اهل طریقت، بین کسانی که اهل مسیر این طریقت هستن. مرحبا گفتن به معنی خوش آمد گفتن هست. میگه ای شخص برگزیده و پسندیده. برگزیده از این جهت که خدا تو رو برگزیده به سمت من فرستاده. خوش اومدی، مرحبا. این تعقب جا القضا زاغ الفضا. این تعقب به غیبت و به غایب شدن اشاره میکنه. میگه این تعقب، اگر تو بری و غایب بشی و پیش من نباشی، جا القضا زاغ الفضا، حتما این جا القضا یعنی قضا میاد، این بلا میاد به سمت ما. اگه تو بری حتما برای ما قضای بد میاد، تقدیر بد رقم میخوره و زاغ الفضا، این فضا برای ما تنگ میشه. بنابراین این مجتبی و مرتضی اسم خاصی نیست. یه سریا به امام حسن مجتبی اشاره میکنن، یه سریا به حضرت علی اشاره میکنن. نه اصلا این حرفا نیست. چیزی که اینجا داره صحبت میکنه میگه تویی که پسندیده هستی و خداوند تو رو برای درمان درد من فرستاده، بمون. اگه بری حتما تقدیر من تیره و تار خواهد شد، جا القضا، و اگر بری حتما زاغ الفضا. حتما زاغ یعنی تنگ شدن، فضا هم که مشخص، و این عرصه بر من تنگ میشه و من ناتوان میشم. و بیت آخر، بیت 100 در این بخش میگه انت مولا القوم من لا یشتهی قد ردا کلا لئن لم ینتهی. این انت مولا القوم یعنی تو مولای قوم ما هستی، تو سرور قوم ما هستی. کدوم قوم؟ قوم سالکان، کسانی که در طریقت هستن، در راه سیر و سلوک هستن. اگر خاطرتون باشه در اول این داستان وقتی راجع به پادشاه صحبت میکرد، میگفت این پادشاه هم ملک دنیا رو داره هم ملک دین، که من اونجا عرض کردم خدمت شما که هر کدوم از کاراکترهای این داستان نماد یک موضوع و یک صفت خاصی هستن. یعنی خود کاراکتر مد نظر نیست. اگر راجع به پادشاه صحبت میکنه، پادشاه همون جان انسان یا روح انسان هست. از همین جهت که میگه هم ملک دنیا رو داره هم ملک دین. ظاهرا نگاه بکنید که میگید خب حتما یک پادشاه دین مداری بوده، چون اگه ملک دنیا رو داره یعنی پادشاه، اگر ملک دین رو داره که یعنی آدم دین مداری بوده به عنوان مثال. حقیقتی نیست. این پادشاه مجاز از روح انسانه. یک سر این روح به کجا وصله؟ به خداوند. داشت میگفت از نیستان تا مرا ببریدند. میگفت من نیم جامم نیستانه دیگه. معتقد بود که این روح انسان جایگاهش خیلی بالاتر از این چیزی هست که الان هست. از خداوند به انسان رسیده، بنابراین ما از بالا به پایین اومدیم. اینجا هم همین رو داره میگه این پادشاه نماد روح انسان هست. از اون جهت که یک سر این روح همیشه به خدا وصله و از خدا اومده، میگفت ملک دین رو داره و میگفت ملک دنیا رو هم داره. این کجا نمود پیدا میکنه؟ این روح اسیر جسم شده دیگه، درگیر مادیات شده، درگیر زمین شده. برای همین هم تنزل درجه پیدا کرده، درجهش اومده پایین تر. بنابراین اینجا هم داره وقتی که میگه تو سرور قوم ما هستی، داره میگه یعنی تو سرور قوم ما سالکان هستی، تو از سمت خداوند اومدی، بنابراین سرور قوم ما سالکان هستی و من سر می‌نهم به هر چی که تو بگی. تو برای درمان اومدی، برای درمان این کنیزک اومدی که اگر خاطرتون باشه گفتم کنیزک هم میشد تمناها و در حقیقت التماسهای مادی انسان از دنیا. تو میگفت برای درمان این کنیزک اومدی، برای درمان نفس من اومدی عملا. بنابراین تو هر آنچه که بگی من سر می‌نهم و تو سرور قوم سالکان هستی. قد ردا کلا لئن لم ینتهی هم یعنی هر کی که تو رو نخواد، هر کی که تو رو ایگنور بکنه، هر کی که به سمت تو روانه نشه، در انتها تباه خواهد شد. چون در انتها هر مشکلی هم که داشته باشم از سمت خداوند حل میشه، نه از سمت بنده خدا. بریم برگردیم صحبت انتهایی رو عرض میکنم.
خب ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید و اصولا همیشه همراه من هستید. همیشه کامنت ها رو مطالعه میکنم، خیلی به من لطف دارید. انتقادات و پیشنهاداتتون رو میخونم، معمولا به اکثر کامنت ها پاسخ میدم. یه مقداری وقت تنگ شده چون تعداد کامنت ها زیاد شده و این جامعه بزرگتر شده، ممکنه نرسم کامنت ها رو خیلی سریع جواب بدم، اما حتما جواب میدم به همشون در بلند مدت، جای نگرانی نیست. و یک نکته ای رو که من توی کامیونیتی مطرح کردم، متاسفانه نخوندیدش یا ممکنه به چشمتون نرسیده باشه، من دارم سیستم ممبرشیپ کانال رو طراحی میکنم که راه اندازی بکنمش. با دوستانی که فقط سابسکرایب کردن کاری ندارم، خب اون که محتوای من رو که همه دارید مشاهده میکنید و امیدوارم که لذت بخش باشه براتون. اما کانال یک سیستم جوینی داره که من هنوز در حقیقت آیکونش رو قرار ندادم داخل کانال، برای اون دوستانی که دلشون میخواد ممبر این کانال باشن، یعنی عضویت داشته باشن در مجموعه پرژن پوئتری، نه فقط سابسکرایبش کرده باشن. و خب به خاطر اون من دلم میخواد طراحی بکنم یک سری امکانات ویژه‌ای رو براشون. درخواستم از شما اینه که حتما در کامنت برای من بنویسید اگر شما بخواید عضو کانال پرژن پوئتری باشید و عضویت کانال رو داشته باشید، ترجیح میدید در ازاش چه امکاناتی رو دریافت بکنید، چه امکان اضافه‌ای رو. امکان اضافه هر چیزی میتونه باشه. به عنوان مثال میتونه درخواست تفسیر شعر باشه که توی یک زمان بندی من شعر براتون تفسیر بکنم، حالا از هر کی که هست، از هر کدوم از این مشاهیرمون که هست، از هر شاعری که هست. میتونه اولویت پاسخگویی به کامنت باشه، میتونه بج باشه، یعنی میتونه یه آیکون خاصی داشته باشید وقتی کامنت میدید که مشخص باشید، یا هر آن چیز دیگه، هر چیزی که به ذهنتون میرسه. من برای اینکه خودم نخوام سر خود این کار رو بکنم، درخواستم اینه که شما نظراتتون رو برای من بنویسید و بگید به عنوان مثال اگر قرار باشه شما ممبر یک کانال باشید، ممبر کانال پرژن پوئتری باشید، درخواستتون چیه؟ ترجیح میدید در ازای این عضویت چی دریافت بکنید؟ درخواستاتون رو به من بدید، حتما زیر کامنت برای من بنویسید. من همه رو تک به تک خودم شخصا مطالعه میکنم و بعد نتیجه گیری میکنم بابتش، ببینم کدومش رو میشه اجرا کرد، کدومش رو نمیشه اجرا کرد. به عنوان مثال میشه برای ممبرها جلسه مشاعره گذاشت، یا مثلا جلسه تفسیر شعر تصویری گذاشت برای همون جمعی که ممبر کانال هستن به صورت لایو. 1001 کار میشه کرد. بنابراین لطف بکنید شما درخواستاتون و نظراتتون و پیشنهاداتتون رو به بنده برسونید، حتما کامنت بکنید. من راجبش تعاملی میکنم، یه فکری میکنم، تصمیم گیری میکنم کدوم رو میشه اجرا کرد، کدوم رو نمیشه، بعد بهتون اطلاع میده و بعد این سیستم رو راه اندازی میکنیم با هم کمتر از یک ماه آینده. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب ندارید، لطفا همین الان سابسکرایبش بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید. و همچنین اینستاگرام، اگر اینستاگرام رو فالو ندارید حتما فالو بکنید، پست‌های جذابی رو اونجا براتون در نظر گرفتیم. لینکش رو اینجا توی موشن گرافیکی بچه‌ها دارن نشونتون میدن. و همینطور تلگرام، فیسبوک و لینکدین و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که مناسب شیر کردن ویدیوهای من بین عزیزانتون هست که علاقه‌مند هستن به این محتوا، یا اگر خودتون احیانا این محتوا رو فاخر می‌دونید و دوست دارید شیرش بکنید به بقیه دوستانتون، هم این شبکه‌های اجتماعی منم در اختیارتون هست. لینک همش رو توی دیسکریپشن گذاشتم، خواهش می‌کنم توی کامنت‌ها زیاد نپرسیدش، توی دیسکریپشن هست. دیسکریپشن رو مطالعه بفرمایید. با عضویت در هر کدوم از این شبکه‌های اجتماعی فقط یک کلیک فاصله دارید. اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری رو هم دارید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی، اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید که همیاریتون رو به دست ما برسونید که در بهبود کیفیت این محتوا و همچنین تسریع در انتشار پست ها قطعا به ما کمک خواهد کرد، به خاطر اینکه ما میتونیم یک تیم حرفه‌ای‌تری رو جمع بکنیم که سریعتر پست ها رو براتون آماده بکنیم. و ممنون از اینکه تا اینجا همراه من بودید و ممنون‌تر میشم ازتون اگر همراه من باشید، چون قرار این پست ها به جای جذابی برسه. به سلامت.